از کودتا تا جنگ، صحبتی که رهبر ایران در مورد کودتا کرد تا هشدار جدی که به آمریکایی‌ها در روز گذشته داد و حجم گسترده نقل و انتقالات نظامی آمریکا در 24 ساعت گذشته خصوصاً، اینها یک طرف ماجراست و اتفاقاتی که در بخش رزمایش مشترک ایران، چین، روسیه در رخ میده یک طرف دیگر ماجراست. همه این اتفاقات به ما یک هشدار جدی داره میده که ممکنه هر لحظه شاهد یک سری اتفاقات عجیب و غریب باشیم که به یک جنگ ختم بشه حتی. جنگی که آمریکا مجبوره اونو شروع کنه و تا حدی پیش بره و یعنی راه برگشتی واسه ترامپ نمونده. همه این صحبت ها رو امروز، این مطالب رو در تحلیل امروز خدمتتون تقدیم میکنم. حتما تا انتها با ما همراه باشید. اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو لایک کنید. ممنونم. خدا سلام، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خدا رو شاکرم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. تحلیل امروز هم تحلیل مهمیه. بذارید اینجوری خدمتتون عرض کنم. ببینید یه سری اتفاقات وقتی داره میفته لحظه‌ای میتونه اثرگذاری خودش رو داشته باشه. اما فرایند جنگ یه چیزی نیست، حمله به ایران چیزی نیست که تو لحظه شما بخواید تصمیم بگیری و یا وادار بشی تصمیمت رو عوض کنی. خب مگر که اتفاقات خیلی بزرگ و خاصی افتاده باشه که این تصمیم رو دچار تردید کنه. تصمیم حمله به ایران حتی قبل از جنگ 12 روزه حمله اسرائیل به ایران کشیده شده بود. یعنی آمریکایی‌ها چاره‌ای نداشتن. مجبور هستن به ایران حمله کنن. یا ایران بعد می‌رفتن یا روسیه. خب اون زمانی که قبل از که حتی ترامپ انتخاب شه، من در مورد کانون‌های قدرت صحبت کرده بودم. دیگه دوستان قدیمی میدونن. اونجا عرض کردم اگر ترامپ رأی بیاره میشه نماینده کانون ترامپ پنتاگون. این فرد سعی میکنه حجم درگیری‌ها در جبهه اوکراین رو کاهش بده، بیاد به سمت چین و قبل از چین از ایران باید رد بشه. یک چیز مهمه و یک چیز حیاتیه. چرا؟ چون ایران غرب آسیا رو در دست خودش گرفته، یک هژمون شده. و اگر آمریکا بخواد بره سمت چین بدون اینکه از ایران عبور کنه، عملاً چین رو به صورت یک طرفه محاصره میتونه بکنه. همون اتفاقی که واسه روسیه افتاد. اینها روسیه رو اومدن به دام بندازن، ایرانی‌ها کمکش کردن و به راحتی تونست خودش رو نجات بده. هزار تا دلیل دیگه هم از دلیل ژئوپلیتیک در این منطقه، وجود اسرائیل، امنیتی که نیاز داره برای فردای خودش و از همه مهمتر طرح خاورمیانه جدید. چون آمریکا میگه اگر من در منطقه بتونم مسلط بشم، میتونم منابع طبیعی منطقه رو به عنوان ابزار فشار برای زدن چین و روسیه استفاده کنم. حالا بماند که بحث ایدئولوژیک ایران هست یا نیست، اینا همه سر جای خودش. خب صحبتی که ما امروز داریم در مورد صحبتی که حالا امروز خیلی مهمه در مورد اتفاقات 24 ساعت گذشته است. ببینید بعد از راهپیمایی عظیم مردم ایران در روز 22 بهمن که خیلی چیز عجیب و غریبی بود نسبت به اون اتفاقاتی که رخ داد و من اونجا خدمت دوستان عرض کردم، بعد از مدت‌ها یه احساس خیلی خوبی بهم دست داد. برنامه حمله به ایران تقریبا به سمت پایان رفته بود، چون آمریکایی‌ها چاره جز عقب نشینی نداشتن. تمام دستاوردهای اینها در حمله به ایران روی این متمرکز شده بود که در داخل ایران عده‌ای میریزن به هم، مردم میان پشت سرشون همراهی میکنن. اون مردم که همراهی کردن باعث میشن که حالا با حمله نظامی خارجی بتونن پیشروی کنن، نقش نیروی زمینی آمریکا در ایران بازی کنن. حضور مردم در راهپیمایی 22 بهمن همین برنامه رو به هم زد. چرا؟ چون اینها میدونستن آقا یک هسته سختی هست در داخل ایران. این طرفدار حاکمیت، چند میلیون حالا هرچی هست مهم نیست. اون هسته سخت تا وقتی طرفدار حاکمیت باشه، حاکمیت اتفاقی واسش نمیفته. بحث کودتایی که رهبری داره مطرح میکنه همینه. کودتا لفظش مشخصه، معنیش مشخصه. من دیدم یه عده سعی میکنن معنیش رو تغییر بدن، بگن آقا کودتا توسط عواملی که مثلا در اغتشاشات نقش اون تروریست‌ها رو بازی میکردن داره انجام میشه. خیر، کودتا بخشی از هسته‌های داخل حاکمیت ایران، اون سیستمی که داخل بوده باید نقش داشته باشه. نمیتونی بگی آقا این مقصر نیست. من نمیدونم این چه مالی که اینا دارن میکشن. اصلا مگه میشه طرف خودش ندونه عضو کودتا باشه؟ چنین چیزی وجود نداره. کودتا یعنی همکاری، هماهنگی که از قبل انجام شده و شما میبینید در مذاکراتی که سال گذشته داشت انجام میشد، عملیات رسانه‌ای که حین اون مذاکرات داشت انجام شد، همه گواه بر این بود که یه بخشی از جریان غربگرا آماده عبور از اون قانون اساسی است. نماینده‌هاش قبلا اینو گفته بودن اما بدنش این کارو نمیکرد. فکر کردن چون حالا
ایران داره مذاکره میکنه، اونم وقتی که رهبری میگه مذاکره با آمریکا بی‌شرافتی هست، بخشی از اون هسته سخت نظام یا بخشی از اون قوه عاقله نظام که قبلا در موردش خیلی صحبت کردیم، مایل به این هستن که روابطشون رو با آمریکا درست کنن به هر قیمتی. اینا اونجا اومدن این هسته کودتا رو حتی قبل از اینکه آقای پزشکیان رأی بیاره اینا تشکیل داده بودن. اما اون زمانی که مذاکره با آمریکا شروع شد، پارسش اینا فرستادن که ما برای عبور از قانون اساسی آماده‌ایم. در 22 روزی 12 روزی که جنگ شده بود، اون زمان من یه سری مطلب برای دوستان میفرستادم، یه سری از دوستان خاص تو پیام‌ها بهشون گفته بودم، گفتم آقا یه شبه کودتایی داره رخ میده، حتی کودتا شبهش هم نگفتم. اونجا گفتم یه کودتایی داره رخ میده. پیام‌هاش هست، اگر آقایون اجازه بدن من منتشر میکنم چون اطلاعات دیگه هم توش هست. و عرض کردم که این کودتا ممکنه گسترده بشه، وارد بخش‌های نظامی خاص هم بشه که اون آقایون میگفتن نه اصلا بحث کودتایی مطرح نیست. شما دیدید این هسته‌های تروریستی که در 2 روز پنجشنبه و جمعه کذایی که وارد کشور شدن و اون بلوا و آشوب رو راه انداختن، از اعتراضات سوء استفاده کردن، اینها جاهای خاص رو داشتن هدف قرار میدادن. قرار بود این جاهایی که اینها هدف قرار میدن قبلا تو جنگ 12 روزه توسط نیروی هوایی اسرائیل زده بشه، اینها وارد عمل بشن و بخش تصرف رو انجام بدن همزمان. ببینید اینا عرض کردم قرار پیاده نظام آمریکا محسوب میشدن دیگه. همزمان اون جریانی در داخل حاکمیت یه دفعه میومد میگفت حالا یا رهبر مثلا میخواستن ترور کنن یا به قول خودشون دستگیر کنن، هر چیزی میومد میگه آقا من از این به بعد کشور دارم کنترل میکنم، چون کسی دیگه نیست دیگه، همه سران نظامی زدن. اون بخش از حاکمیتی هم که نظر بودن قرار بود زده بشن، یعنی چون ایران واکنش سنگینی روز اول داشت و سری جایگزینی ها انجام شد و فرماندار سر جایشون اومدن، طرح ادامه پیدا نکرد. اگر نه سران قوا رو میخواستن بزنن و بعدش برن سراغ دو ردیف اول تمام سیاسیون کشور. برخی این فکر میکنن ما داستان تعریف میکنیم، بابا دهه 60 این اتفاق افتاده بود. اینها برنامه‌شو قبلا تست کردن و اجرا کردن، حالا شکست خوردن دوباره میخوان انجام بدن. این کاری که میخواستن انجام بدن، این هستا هم قرار فعال بشن، اون کودتای شکل بگیره، یک نیمه کودتای سخت، یک کودتای نیمه سخت ببخشید. نشد، شکست خوردن در جنگ 12 روزه. اومد این کودتا افتاد در این 2 روز آخر که اینها بیان اول آشوب راه بندازن، مردم بیان پشت دستشون و بعد حمله نظامی انجام شه، اون کودتا دوباره شکل بگیره. باز شکست خورد. خب اینترنت قرار شد هزار تا دلیل دیگه نتونستن. طی 22 بهمن دیگه آمریکا تقریبا منصرف شد از اون اقداماتی که میخواست انجام بده. چرا؟ چون هسته سخت نظام نبودن دیگه، مردم بدنش اومدن پشت سر حاکمیت ایستادن. خب داشت جلو میرفت، یه اتفاقاتی ما این وسط شاهدش بودیم، اونم بحث مذاکره بود. ببینید دیگه مذاکره وزیر مخارجه نمیگیره، این وظیفه‌ش اینه که گذاشتن اونجا برو مذاکره کن، اون هیچی. عواملی که اینو هول میدن جلو مهمه. خب که رهبری هم دوباره دیروز اشاره کرد دیگه، اون هر چیزی ما قبول نمی‌کنیم و فلان، یعنی این پالس داره داده میشه به غرب، یعنی به اون طرف آمریکایی داده شده که ما یه چیزایی قبول می‌کنیم که رهبری مجبوری بیاد بگه هر چیزی ما قبول نمی‌کنیم، اصلا مذاکره نیست. چرا باید بیاد مستقیم این حرفو بزنه؟ مثلا اون گفتن کودتا دیگه، ایشون وقتی گفت کودتا خیلی از اینا به هم ریختن جریان رسانه‌ایشون و تلاش خیلی سنگینی دارن انجام میدن مردم رو منحرف کنن که آقا کودتا از طرف حاکمیت یا بخشی از حاکمیت نبوده، از طرف خارج بوده. نه اینجوری نیست، یه بخشی باید پاکسازی بشن، حالا هر کی از بعد دستگاه امنیتی بیان وسط اینو پاکسازی کنن. چرا که شما همین الان هم صدایی میشنوید در سیاست ایران که برخلاف سیاست حاکمیتی داره عمل میکنه. رهبری میگه آقا مذاکره ممنوع، اینا میرن مذاکره میکنن. رهبری میگه فلان به فلان چی فلان کار ممنوع، اینا میرن انجام میدن. حالا اون عواملی که پشت صحنه هستن، بازم میگم یه وزیر امور خارجه مسئول پزشکی اصلا آیکیوش به این چیزا نمیکشه، هیچ. وزیر امور خارجه وظیفشه بقیه عوامل پشت صحنه شما داشته باشید، اینو داشته باشید. به زودی خود رهبر ایران میاد در مورد کودتا بیشتر توضیح میده. اما چی شد توی 2 روز گذشته؟ در 2 روز گذشته حجم گسترده‌ای از تسلیحات نظامی و جنگ افزارها دوباره به منطقه ما رهسپار شد. اینها بعد از اون راهپیمایی 22 بهمن عملاً دیگه اون پرواز هواپیما و جنگنده‌شون خیلی کم شد. من توی تلگرام دیروز یا پیروز گذاشتم و دقیقاً همینو نوشتم که کم شده، شاید حتی با دستگاه خاموش دارن میان تو رادار دیده نشن. اما
توی 2 روز گذشته من که رصد می‌کردم دیدم نه دستگاه خاموش نیست، روشن شده و مخصوصا 24 ساعت گذشته فقط 200 هواپیمای باری و تانکر سوختی وارد منطقه خاورمیانه شدن. 200 تا هواپیمای باری، خوب اکثرشون هم تانکر سوخترسان بودن. من لیست اینها رو دارم، اسامیشون دارم، مسیر پروازیشو دارم، قبلا تو کانال میذاشتم. متاسفانه یه عده از دوستان میترسیدن، نگران میشدن. تقصیری هم نداشتن. خب اطلاعات تخصصیه. مثل کسی که میره مثلا بیمارستان دولتی، اونجا دکتر داره با شاگردانش با اون دانشجوها صحبت میکنه، الفاظ تخصصی به کار میبره. اون الفاظ تخصصی به این معنی نیست که طرف بیماری خیلی بدی داره، نه، شاید سرماخوردگی باشه اما داره واقعیتا به انگلیسی یا به اون زبان پزشکی میگه. این صحبتایی که ما در کانال میکردیم همین بحث تخصصیه. حالا من نمیتونم اینا رو بزنم، بالاخره افراد دیگه هم هستن ناراحت میشن، نگران میشن، اما این اتفاق افتاده، حجم گستردی داره میاد. هرگز توی تاریخی که ما داشتیم توی این چند سال گذشته این فشار نظامی توی منطقه علیه ایران نبوده. ببینید فقط ایران هم نیست، یه عده خودشون رو زدن به خواب، نمیخوان ببینن، میگن آقا اصلا جنگ نمیشه. توی 2-3 سال گذشته دوستانی که من به من پیام میدادن اکثرا میگفتن آقا تو خیلی خوشبینی، هیچ وقت نمیگی جنگ میشه. سال گذشته همین جنگ 12 روزه، برید ویدیوش توی یوتیوب هست کانالش، تاریخ جنگ رو بیارید، یه ویدیو قبلش هم ببینید، ویدیو قبل از حمله اسرائیل به ایران. اونجا من میگم آقا 40% احتمال حمله اسرائیل هست، 40-50%. اونجا گفتم همین، نه اشاره کردم نه تهدید کردم، چون اصلا میدونستم اون حریف ایران نمیشه. خب امروز هم من نمیگم آمریکا حریف ایران میشه، اما این که یه عده میخوان سعی کنن چشم مردم رو ببندن که آقا اصلا جنگ نمیشه، اصلا کودتایی نیست و اینها خطرناک. بازوی رسانه‌ای این کودتاگرها، حالا هر کس میخواد باشه، داخلی باشه خارجی باشه، اصلا مهم نیست، بازوی رسانه‌ایش وظیفه داره اینها رو تطهیر کنه. مواظب باشین که سواری مفتی بهشون ندید. اون عزیزان همکار رسانه‌ای عرض میکنن. خب بریم سراغ اتفاقات دیگه‌ای که تو منطقه داره میفته. کشتی‌های روسی و چینی تو منطقه حضور دارن، قرار اون رزمایش معروف کمربند امنیتی دریایی آغاز کنن. این رزمایش از سال 2019 داره انجام میشه. در واقع یک رزمایش بریکسی محسوب میشه. خب چین، روسیه، ایران، اینا کشورهای اصلی هستن. ارتش ایران حضور داره. دوستان دقت داشته باشید، این مهمه. گاهی سپاه به عنوان نیروی مهمان حضور پیدا میکرد. سپاه با روسیه و ناوگان دریایی روسیه رزمایش مشترک جداگانه‌ای هم داشته و خواهد داشت. این خیلی مهمه. یادتون هست قبلا تاکید میکردم آقا یه زمانی میرسه که بین چین و روسیه برای نزدیکی به ایران رقابت ایجاد میشه. امروز اون زمان شروع شده. الان چین و روسیه هر کدومش به صورت مجزا و بعد در چارچوب اون پیمان امنیتی که انعقاد شده دارن به ایران نزدیک میشن، کمک‌های خیلی کاملی هم انجام میدن. ببینید من تو ویدیو قبلی یه ویدیو تحلیل خیلی مهمی بود، اگر گوش ندادید برید ببینید. تو اون ویدیو گفتم چین داره شیطنتی هم میکنه، اونم حتی توضیح دادم. ولی ربطی به اون اتحادی که ما داریم نداره. اتحاد ما سر جاشه و کارا داره انجام میشه. اطلاعاتی که الان چین و حتی روسیه داره به ایران میده، اطلاعات طبقه بندی شده خیلی خاصه. یعنی اگر آمریکا به ایران حمله کنه، ایران جزئیاتی از ارتش آمریکا میدونه که فلان مثلا تجهیزات خاصش کجاست که اگر بزنه بخش ارتباطی آمریکا فلج میشه. فلان چی بزنه بخش پشتیبانیش فلج میشه، لوجستیکش فلج میشه. همه اینا رو ایران داره. رهبری هم دیروز اومد گفت آقا ناو خطرناکه سر جاش، اما سلاحی که ناو غرق میکنه خیلی هم خطرناکتر از اون خود ناوه. و همیشه صحبت‌هایی که رهبر ایران انجام میده صحبت‌های خیلی مهمیه و به شرایط روزم مربوطه. یک جریان خاص محدود، اینها از ابتدای انقلاب در بدنه حاکمیت ایران بودن. بارها رهبری بهش اشاره کرده که این جریان میخواستن انقلاب استحاله کنن. الان همون جریان دوباره اومدن به میدان، آخرین زورشون رو دارن میزنن که چی بشه؟ اول آمریکا حمله کنه، دوم اگر بتونه حاکمیت رو تغییر بده، حاکمیت دست اینها بیفته، چون میدونن جنگی گسترده امکان پذیر نیست. آمریکا کمرش خرد میشه. میگن چیکار کنیم؟ میگه آقا شما یه حمله کن، سران حاکمیت رو بزن، ما هم میایم اون حاکمیت رو به دست بگیریم و ادامه میدیم. کیا میگن؟ همون افرادی که میخواستن نامه بنویسن به ترامپ که آقا تو بیا حمله کن به ایران. خودتون رو گول میزنید، تو حاکمیت نیست، جریان کودتا. کی میخواست نامه بنویسه؟ بچهای کانال شهر خورشید میخواستن نامه بنویسن یا آقایون غربگرایی که تو کشور تا اینجا خودشون خوردن، بچه‌هاشون خوردن، طولهاشون الان تو آمریکا هست یا تو اروپا هست، اونا داشتن نامه مینوشتن. ما که نمینوشتیم، اونا مینوشتن. کودتا یعنی یه بخشش همین.
و اومدن یه عده‌شون رو دستگیر کردن. حالا نمیاد توضیح هم بدن متاسفانه که حداقل حرفی که میزنیم سندش ما بتونیم نشون بدیم. یه بدبختی داریم. آزادشون هم کردن یه عده‌شون. خب اونی که داره نامه می‌نویسه تو شرایط جنگی، دشمن، بابای من، پدر معنوی من، ترامپ به ما حمله کن، به ایران حمله کن، این بخشی از همون جریان کودتاست. حالا هر چی میخوای خودت گول بزن. اینها یک جریان رسانه‌ای یا بازوی رسانه‌ای کودتا هستن که وظیفه دارن این کودتا رو صاف کنن، مسیرش رو هموار کنن. بازوی امنیتی دارن، بازوی نظامی حتی دارن، بازوی ایدئولوژیک دارن. یه دفعه دیدی 4 تا روحانیت اومدن فتوای عجیب غریب دادن. اینا کی رخ میده؟ اینا وقتی که اینا مطمئن باشن آمریکا حمله کرده، آخرین شانسشون، چون بلیط‌ها همه سوخته میشه دیگه. کسی که میاد این کارو میکنه دیگه اون نقاب نفاقی که قبلا رو صورتش بوده تو این سالها 40 سال نقش بازی میکردن مجبور بندازه کنار. خب اینا این زمان مجبور میشن بیان خودشون نشون بدن. حالا اینها دارن فشار جوری میارن به ترامپ وارد میکنن و به دولتش میارن، کیا؟ همون صهیونیسم جهانی و بخشی از اون گلوبالیست هایی که حالا ترامپ خودش عضو اونهاست. بازم بحث طولانی میشه، بعد یه وقت دیگه بهش بپردازیم. اینها ترامپ توی جایی قرار دادن که اگر این دست خالی برگرده از منطقه ما، هیچ عملیاتی انجام نده، عملا دولتش دچار فروپاشی میشه، یا نه در بهترین حالت میشه یه مترسک سر جالیست مثل بایدن. خب ببینید ظرف 2 روز گذشته، مثلا 24 ساعت گذشته، بعد از صحبت‌های رهبری حتی میزان زیادی از جنگنده هواپیمای باری وارد منطقه شده. حجم تسلیحات و تجهیزاتی که تو منطقه است در حد یک انفجار نظامی است. یعنی یه حمله کوتاه مدت کامل ساپورت میکنه. توی تلگرام دیشب عرض کردم، گفتم برای اینکه بفهمید عظمت صحبت و هشدار رهبر ایران چقدره، کافی بدونید ظرفیت 1000 جنگنده، یعنی 500 تا 600 تا اسرائیل داره، 400 500 تا آمریکا آورده در منطقه گذاشته برای پرواز جنگنده‌اش. غیر از اون 400 500 تا هم اون جنگنده‌هایی هست که ناتو دارن، یعنی اون توان رزمی هوایی ناتوه. یعنی رهبری هشداری که دیروز داره که آقا ناوتو غرق می‌کنیم، یک بخشش اینه، یه طرف مقابلش یک عملیاتی هست که میتونه 1500 تا جنگنده یا توانی حداقل 1/3 2/3 اینو داشته باشه، یعنی بالای 800 تا جنگنده این وسط باشه. خب شوخی نیست این حرفی که میزنیم. ما 400 تا بوشک کلیک میکردیم، پدافند اسرائیل خالی میکرد. اسرائیل پدافندی که بگیم 7 لایه قبرش بود، بعد تازه پدافند اسرائیل شروع میشد. همینا با 400 500 تا بوشک خالی میشدن میرفتن یه بعده. حالا شما حساب کن این تعداد جنگنده بخواد بیاد وارد ایران بشه و عملیات کنه، خیلی سنگینه دیگه. پس حتما قدرت نظامی این وسط هست که رهبری حالا اول با تکیه بر خدا و بعد بر اساس اون توان نظامی صحبتی که که آقا نابتو غرق میکنه. دست گذاشته رو نقطه ضعف ترامپ. ناو یعنی اون جایی که اینا تمام آبروشون بهشون گره خورده. یه احتمال کوچیکی پیدا شده، اینی که مباحثی شاید مطرح بشه یا گفته بشه یا خود آمریکایی‌ها اگر ببینن هیچ راهی نیست به ایران حمله کنن، برای مخاطب آمریکایی که داخل آمریکاست، ایران از نظر فیزیکی جغرافی جایگاه ذهنی خاصی نداره، یه اسمی شنیدن فقط. اینا سعی کردن رسانه‌ها اینو فقط بزرگش کنن که این دشمن شماست. همین کوچکترین اطلاعاتی شاید نداشته باشن. ممکنه حمله به پاکستان و بلوچستان پاکستان انجام بشه به بهانه حالا حسب تروریست هایی که اونجا هستن، تجزیه طلب هایی هستن، این حمله انجام بشه. این حمله به پاکستان، بلوچستان پاکستان میتونه یکی از راههای نجات تهران باشه. راه دیگری که ترامپ الان روش داره فکر میکنه همون جریان نفوذ در داخل ایرانه. میگه من یه حمله میکنم، اونا میان میزنن، ولی باید مطمئن بشم که این جریان نفوذ جلوی پاسخ سنگین رو میگیره که با صحبتی که دیروز رهبر ایران کرد تا حد زیادی این طرح شکست خورد. چرا؟ چون توی این اتفاقات اخیر، مخصوصا بعد از جنگ 12 روزه‌ای که رخ داد، نظامیان ایران، اینها فرماندهان نظامی ایران به زیر دستاشون دستور دارن که آقا اگر ارتباط شما با مرکز قطع بشه، شما به صورت خودکار باید یه سری اهداف رو بزنید. وقتی رهبری صحبت میکنه که من میام ناو میزنم، یعنی یکی از اون اهداف ناو آمریکاییه و حالا شما به اوج اون عظمت این تهدید میرسید که بخشی از قدرت نظامی ایران الان دستش آتش به اختیاره، یعنی فقط بفهمه آمریکا حمله کرده به ایران، اینا شلیک میکنه و اون جریان نفوذی که میخواد جلوشو بگیره وجود نداره. الان دستش بسته از زیر ساعتوره. چیزی که الان جنگ عقب انداخته همینه، یعنی آمریکایی‌ها از اینجا میترسن فعلا.
حالا اون بخش حضور مردم اینا سر جای خودشه، این حالا بحث تخصصی داریم میکنیم. خلاصه ماجرا اینه که حالا اخبار رو دنبال کنید. من تو کانال توی 24 ساعت آینده سری اطلاعات میذارم، سعی میکنم البته محدود باشه، چون خیلی‌ها میگم نگران میشن تخصصی داره صحبت میکنه اما میترسه دیگه بنده خدا. به جایی که نگران بشید باید آماده باشید. 2 سال پیش من خدمت عزیزان گفتم خودتون رو برای اتفاقات مهم آماده کنید. آقا نمیشه هژمون بشی، نمیتونی بی‌طرف نباشی توی جنگ‌های جهانی و جنگ‌های منطقه‌ای بهت حمله نشه. بی‌طرف هم که باشی میان مثل جنگ جهانی دوم تیکی تیکت میکنن. هزینه رو باید پرداخت کنید. چرا؟ چون دنیا به سبک یک باغ‌وحشی، به سبک یک جنگل داره اداره میشه. اگر قدرت داشته باشی کنار میزی، اگر نباشی روی میز به عنوان منوی غذا هستی. خب مغزتون رو بیشتر از این نمیگم. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. اگر تحلیل بیشتر و زودتر دیده بشه، من تحلیل بعدی رو سریعتر بارگذاری میکنم، چون اگر زود بذارم این تو اون پیشنهادات نشون داده نمیشه و خیلی از دوستان ممکنه نبینن تحلیل رو. حمایت‌های شما خیلی مهمه، میتونه برای ما خیلی موثر باشه. دوستان خارج از کشور لینک پیپل در بخش توضیحات هست، دوستان ایرانی هم شماره حساب هست. هر جا هستید در پناه خدا باشید. منتظر اخبار خیلی مهم باشید. حتما عضو کانال تلگرام ایتا آپارات ما بشید. یا علی.